ذره خدا. در آخرین روزهای زمستان 1391 مسئولین برخوردهنده هادرونی بزرگ در آزمایشگاه سرن خبر کشف ذره بوزون هیگز را اعلام کردند. ذره‌ای که کشفش سر و صدای زیادی به پا کرد. بیش از 50 سال بعد از اولین پیشبینی‌ها و تئوری پردازی‌ها درباره وجود این ذره، بالاخره ذره هیگز یا ذره خدا در آزمایشگاه سرن مشاهده شد. اما بوزون هیگز چیه و چرا کشفش اینقدر مهم بوده؟ همه ما میدونیم که الکترون ها جرم زیادی ندارن و بیشتر جرم اتم ها یعنی 99% داخل هسته است. اما وقتی دقیق تر به هسته اتم نگاه میکنیم متوجه میشیم که تنها 1% از جرم اتم رو میتونیم ببینیم. پروتون ها و نوترون ها که داخل هسته کنار هم قرار دارن از ذرات کوچکتری به نام کوارک ها ساخته شدن. اما مجموع جرم کوارک ها خیلی کمتر از جرم پروتون ها و نوترون هاست. پس باقی این جرم از کجا میاد؟ قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدیم باید با نظریه میدانهای کوانتومی QFT آشنا بشیم. این نظریه به ما میگه که کل جهان ما رو میدانهای کوانتومی در بر گرفتن. مثل یه آکواریوم که مملو از آبه و همه دنیای اون ماهی کوچولو رو در بر گرفته. حالا ذرات بنیادی مثل الکترون در واقع حالت برانگیخته‌ای از این میدانن. یک آشفتگی در این میدان. اگه خطوط یه میدان کوانتومی رو به سیم‌های ساز مثل تار تشبیه کنیم، اون وقت یه ذره مثل الکترون حاصل ارتعاش سیم در یک نقطه است. میدان‌های کوانتومی مختلفی وجود داره، از جمله میدان هیگز. اون چیزی که باعث میشه ذرات سازنده دنیا جرم داشته باشن، میزان اندرکنششون با این میدانه. فرض کنید شما و دوستتون بعد از یه بارون شدید وارد یه زمین خاکی که حالا حسابی گل‌آلود شده میشید. موقع حرکت کردن گل به کفش و پای شما میچسبه و حرکت کردن رو براتون سخت میکنه. اما دوست شما کفش مخصوص به پا داره که باعث میشه توی گل فرو نره و گل به پاش نچسبه. میدان هیگز هم دقیقاً همینطوره. این میدان همه جای جهان وجود داره و با ذراتی مثل فوتون ها اندرکنش خاصی نداره. برای همین فوتون تقریباً بدون جرمه. اما ذرات دیگه چون با این میدان اندرکنش دارن دارای جرم هستن. ذره هیگز هم از دید نظریه میدانهای کوانتومی در واقع یک برانگیختگی در میدان هیگزه، مثل بقیه ذرات. اما از کجا متوجه شدیم چون این چیزی وجود داره؟ شاید دیدن میدانهای کوانتومی کار ساده‌ای نباشه، اما میتونیم ذرات رو بر اساس ویژگی هایی که توی محاسبات به ما نشون دادن به دام بندازیم و از واقعی بودنشون مطمئن بشیم. دانشمندان صدها متر زیر زمین در آزمایشگاه سرن در حال بازجویی خشن از عالم هستن تا اسرارش رو برای ما فاش کنه. بگو اون کجاست؟ حرف بزن. اونها با شکنجه کردن ذرات سعی میکنن تا جواب سوالهاشون رو از عالم بگیرن. توی این آزمایشگاه ذرات با سرعت بسیار زیاد به هم برخورد داده میشن تا از متلاشی شدن اونا رازهای جهان کشف بشه. جالبه، نه؟